بله سلام شاگرد عزیز، خدا کنه که روز خوب شروع کرده باشین. بازم ما آمدم که براتون نشان بدم کدام صفحه امروز شما باید کارخانگیش حل کنیم. پیش از کار شروع کنم یک گروه امروز امتحان دارم. شاید هم ویدیو رو نبینه ولی بازم من تکرار کردم و قسمی که میفهمین آل فیلما هر یک روز بعد جور میشه. امروز از چهارشنبه 23 سپتامبر onsdag 23 september. Hur många systrar har de? چقدر خواهرها دارن آنها؟ آنها مقصدش این تصویر است. آلیس، اماس، یوسف است و اینجا مقداری از خواهرایشان است. این سیستر، två systrar, inga systrar. و همینطور 4 systrar, en syster و en syster. هر کدامش هم میارین در پایین نشته میکنین. نیمو چند تا خواهر داره اینجا میبینین. فاطمه چند تا خواهر داره اینجا نشته میکنین، هم تو دوام میدین. اینجا درباره خود نشته میکنین که چقدر خواهر شما دارین. مثلا من میگم jag har 2 systrar. حالا شما میگین وقتی که نشته میکنین مقدار خواهرای خود نشته میکنین. این هم امروز چهارشنبه 23 سپتامبر. دیکتامن پرزنتاسیون میگه درباره معرفی املاست. لیسنا och skriv orden. میگه گوش کنین، اینجا QR کد بزنین، چندین بار گوش کنین، بعد از اون لغت‌ها را اینجا نوشته کنین. درست است؟ این هم کارخانگی امروز است 23 سپتامبر 23. Hur många bröder har du? Hur många bröder har de? Ali, inga bröder. 2 bröder, inga bröder, 3 bröder و en bror, 2 bröder. از کلش اندازه بیادرش گفته که چند تا داره. یک جمله را خودشان جور کرده، دگاهش خودتان جور میکنید. مثلا میره میگه که این چند تا خواهر داره. اینجا میبینین بیادر داره. اینجا میبینین باز اینجا نشته میکنین. و داخلش مقدار بیادر خود میگین که شما چند تا بیادر دارید. می هم کارخانگی امروز است چهارشنبه 23 سپتامبر. ترنا på siffror. تمرین اعداد بکنین. QR کد میزنین، اینجا فیلم واز میشه، گپ میزنن و یادتان میته از 13 تا نمیفهم تا چند یاد میته. تا اینجا باز شما او که گفته رفت کوشش میکنین نشته کنین. یک دفعه به این شکل، یک دفعه به شکل حروف نشتهش کنین. اینجا این هم کارخانگی امروز است چهارشنبه 23 سپتامبر. سوال است. Vad heter din mamma? چی نام داره مادر تو؟ Vad heter din pappa? چی نام داره پدر تو؟ این طرف میارین نشته میکنین. Hon heter نام مادر، han heter نام پدر. میره میبینیم Vad heter dina föräldrar? میگه مادر و پدر یا والدین چی نام داره؟ میگیم دوم heter آنها نام دارن. اینی چیز و اینی چیز. Hur många barn har de? چقدر اولادا داره مادر و پدرت؟ ببخشید har de نه har du. Hur många barn har du? چقدر اولادا داری تو؟ شما اگر دارین نشته میکنین که jag har اینقدر اولاد. اگر ندارین باز میگین jag har inga barn. Hur många söner har du? چقدر بچه ها داری؟
پسرا داری. یک هار اگر دارین میگن اینقدر سونlar یا هم نشته میکنین یا هار اینگه سونlar. باز گفته hur många döttrar har du؟ چقدر دخترها داری تو؟ یک هار اینقدر دخترها، هر قدر که داشتین. مگر ندارین باز نشته میکنین یک هار اینگه döttrar. Vad heter dina barn؟ چی نام داره اولادای تو؟ De heter اینی چیز، اینی چیز، اینی چیز. 3 جای داره. اینجا بازم برتان تکرار کرده اینگه و این تا یک معنا داره. اینجا هم سوالا گفته اردو gift، آیا تو ازدواج شده هستی؟ اگه هستین میگین یا jag är gift، بله ما ازدواج شده هستم. اگه نیستین میگین nej jag är inte gift، نه خیر ما ازدواج شده نیست. Vad heter din man eller fru؟ چی نام داره شوهرت یا هم خانمت؟ اگه مرد استی خانمت چی نام داره، اگر خانم استی شوهرت چی نام داره؟ باز میگن han یا hon heter اینی چیز. Hur många syskon har du؟ jag har مثلا اما هر قدر اندازه که خواهر و برادر اردوش دارین میگین. Hur många systrar har du؟ چقدر خواهرها داری تو؟ اینجا میگین jag har اینقدر سیستر. Hur många bröder har du؟ چقدر برادرها داری تو؟ تو ده جوابش نشته میکنی که jag har اینقدر برادرها. Vad heter dina syskon؟ چی نام داره خواهرها و برادرها نام میگیری. De heter اینی چیز و اینی چیز. I همکارخانگی امروز از onsdag 23 september. Vem är gift؟ کی عروسی شده است. Vem är inte gift؟ و کی عروسی شده نیست. Ali gift است. Emma inte gift. Yusuf inte gift. Fatima gift. و امیر gift. ای هم inte gift. اینجا نشته میکنیم که مثلا نوبت عزیز hon är inte gift. که تو دوام میکنی یکیشو اینجا نشته کده han är gift. داخل از خود نشته میکنیم. اگر ازدواج شده هستین میگین jag är gift. اگر نیستین میگین jag är inte gift. این کارخانگی روز پنجشنبه است. ما کارخانگی 2 روزه برتان نشان میدیم. میریم سر کارخانگی روز پنجشنبه 24 شروع کرده سپتامبر. barn طفله میگه، اطفاله میگه. ett barn یک طفل، 2 barn دو تا طفل. QR کد داره برتان میخوانه. این dotter یک دختر، 2 döttrar دو تا دخترها. en son یک پسر، 2 sonnar دو تا پسرها. این هم ett barn است، یعنی ett barn بوده میتونم یک تا دختر، یک تا بچه، هر رقم بوده میتونم. و یا یک تا خورترک، بیخی خورت. 2 barn میگه که یک بارن ام دختر بوده میتونه، ام بچه بوده میتونه. 2 بارن میتونه اردوش دختر باشه، 2 بارن میتونه یک دختر یکش بچه باشه. 2 بارن میتونه اردوش بچه هم باشه. ایت بارن میتونه که یک تا چوچگک نمی 6 ماه باشه، ولی که بیخی خورد شد بغلی او را میگه ان بیبیس. ان بیبیس اوشتو که بیخی نو پیدا را میگه. این هم
torsdag 24 september است. Hur många barn har de? چقدر اولادا دارن آنها؟ اینجا در زیر هر تصویر مقدار اولادایشان نوشته است که چند تا اولاد دارن. شما میارین اینجا نوشته میکنین Han har inga barn. مثلا ای هم نداره اولاد، ای 3 تا اولاد داره. اینجا نوشته میکنین Hon har 3 barn. به آخر مقدار اولادای خود نوشته میکنین شما چند تا اولاد دارید. ای هم کارخانگی امروزتان است. QR کد دارم. برتان املا میگه درباره فامیل گفته لیسنا و اسکریو اوردن. بشنوین بعد از او بنویسین لغت‌ها رو. اینجا بشنوین و اینجا نوشته میکنین. ای هم کارخانگی امروز است. torsdag 24 september. Hur många döttrar har de? چقدر دخترها دارن آنها؟ در زیر هر کدام مقدار دختراش نوشته است. شما اینجا جمله جور میکنین. Han har inga dotter. او هیچ دختر نداره. این حالی را میبینین ای هم هیچ دختر نداره برش جمله جور میکنین. ای هم کارخانگی امروز است. Hur många söner har de? چقدر بچه ها دارن آنها؟ مقدارش است. Han har inga söner. او نداره هیچ بچه. این همه تو میرین دوام میتین و داخلش از خودم میگین که شما چند تا بچه دارید. ای هم کارخانگی امروز از هر آفنینگ است. تمرین گوش کردنی درباره چی؟ فامیل. اینجا QR کد میزنین. بعد از او گفته بعد تصاویر میبینین. تیتا på bilderna. Här är 3 familjer. و در اینجا است میگه 3 تا فامیل. Lyssna och skriv rätt siffra bredvid rätt familj. میگه که گوش کنین باز عدد درسته در بالای تصویر درست بزنین. که قصه اول مربوط به ایست یا مربوط به ایست یا هم مربوط به ایست. این هم کارخانگی امروز است. QR کد داره. اعداد تمرین میکنین و بعد از تمرین اینجا نوشته میکنین. از 25 تا 40. این هم کارخانگی امروز است. باز املاست درباره فامیل. QR کد میزنین. املا را اینجا کار میکنین. این هم کارخانگی کسایی است که هلتید است. فاطمه یک تکست است درباره فاطمه گوش میکنین. بعد از او سوالا را جواب میتین. Svara på frågorna. Vad heter hon? چی نام داره این min زن؟ فاطمه، دالیا، هانا. Varifrån kommer hon? Afghanistan, Irak, Syrien. Vilket språk talar hon? کدام زبان گپ میزنه؟ پشتو، سورانی، عربیسکه. Var bor hon? کجا زندگی میکنه او؟ امیال مقصدش است. مالمو، یتبوری، استکهلم. این هم کارخانگی امروز است. این هم یک تکست است درباره فاطمه. اینجا گوش میکنین. سوالش هم میخوانم. Är hon gift? آیا او ازدواج شده است؟ Hur många syskon har فاطمه؟ چقدر خواهرها داره فاطمه؟ Hur gammal är hon? چند ساله است او؟ Hur många döttrar har hon? چقدر دخترها داره او؟ این هم کارخانگی پنجشنبه 24 سپتامبر است. اینجا سوالا درباره شما شده. او را باید جواب بدین. این سوالا هات بود. Vad heter dina föräldrar? چی نام داره والدین تو؟ Är du gift? آیا تو ازدواج شده هستی؟ Hur många barn har du? چقدر اولادا داری تو؟ Hur många döttrar har du? چقدر دخترها داری تو؟ Hur många söner har du? چقدر پسرها داری تو؟ Var bor du? کجا زندگی میکنی؟ Hur många syskon har du? چقدر خواهر برادر داری تو؟ Hur många bröder har du? چقدر هم برادرها داری؟ Hur många systrar har du? چقدر خواهرها داری تو؟ Varifrån kommer du? از کجا آمدی؟
Vad talar du för språk و کدام